سلام، خوبین؟ خوش اومدین به چنل من. اسم من ریحانه است و امروز میخوام راجع به یکی از سوالایی که زیر یکی از ویدیوهام ازم پرسیدین حرف بزنم. اونم راجع به این بود که تو دوران دانشجویی چجوری لینک کاری بگیریم، حالا یا ضمن تحصیل یا بعد تحصیل. خواستم میذاره راجع به تجربیات خودم بگم. البته خودم این روند رو درست نرفتم، یعنی فکر میکنم میتونستم بهتر انجام بدم با توجه به تجربیاتی که بعد کار دیدم، چجوری مثلا بقیه که اپلای میکنن میان و چه کیسایی جالبه و اینا. میخوام یه ذره راجع به اون براتون بگم. حالا قبل از اینکه این تجربیات و توصیه‌هامو بخوام بکنم، اولین چیزی که باید در نظر داشته باشید اینه که وقتی شما دانشجویین روی ویزای F1، حالا این دارم راجع به آمریکا حرف میزنم کلا، ولی رو ویزای F1 دانشجویی که میاین، کلا اجازه کارتون یه سری محدودیت‌ها داره. مدلش هم اینجوریه که شما روی ویزای دانشجویی فقط اجازه دارین که 20 ساعت تو هفته کار کنین. این محدودیت رو دارین. بعد نه تنها 20 ساعت میتونین کار کنین، فقط میتونین توی دانشگاه کار کنین. کارایی هم که میتونه باشه، میتونه کارای اداری، تو کتابخونه، تو کافتریا، از این سبک کارا باشه. ولی حالا غیر از اون کارا کلا میتونین برای استادا تی ای و آر ای باشین که تو ویدیو قبلیم توضیح دادم کلی. اگه بخواین بیرون کار کنین ضمن دوران دانشجویی، حالا یا تو تابستون یا مثلا حتی ضمن تحصیل، احتیاج دارین که OPT یا CPT بگیرین. OPT فکر میکنم بعد از اینکه فارغ التحصیل شدین میتونین برش اپلای کنین، ولی CPT رو ضمن تحصیل هم میتونین اپلای کنین. البته یه نکته هم دارن این ویزاها، اینا یه زمان محدودی دارن، یعنی infinite time، نامحدود نمیتونین با اینا کار کنین. فکر میکنم حتی CPT گرفتنتون روی زمان OPT تون و چقدر میتونین بدون کار باشین و چقدر روش میتونین کار بکنین، همه اینا رو باید در نظر بگیرین، چون میدونین که مثلا OPT تو ویدیوهای قبلی گفتم برای دانشجوهای حالا همه رشته‌ها 1 ساله، ولی اگه تو رشته‌های STEM باشین یه 2 سال دیگه هم علاوه بر اون سال اول میشه تمدید بشه که بشه 3 سال کلا. و همه این توتال زمان، این کل این زمانی که دارین هر جا کار کنین اینا اون زمانه داره مصرف میشه، مثل یه کانتر میمونه که عوض میشه و اینو باید در نظر بگیرین. این مدلیه. ولی خب میتونین با این CPT چیز کنین، اینترنشیپ برین یا همون کارآموزی میشه ضمن تحصیل، مثلا تابستون و اینا. مخصوصا اگه RA و TA ندارین که پول نمیگیرین، یه راهیه برای اون. ولی کوچیکم بهش نگاه نکنین. از نظر من مثلا به پولش فکر نکنین. به نظرم اگه تجربه اینو دارین، یعنی اگه فرصتشو دارین که اینترنشیپ برین، حتما برین. بین 1 تا 2 تا ات مینیمم، یعنی کم کم 1 دونه رو برین، ولی بهتر شاید باشه مثلا 2 تا برین و اینا. لازم هم نیست خیلی چیز طولانی باشه، 1-2 ماه میتونه باشه، تو تابستون باشه. توی PhD ممکنه استادا یه ذره اذیت کنن، ولی نزدیکتر شاید نمیدونم، شاید اون اولاش یا نزدیکتر به فارغ التحصیلی که بدونن دنبال کارین یه ذره بهتون فرصت بیشتری بدن. حالا اولین کاری که کلن یه سری راه ها هست که بتونین که مثلا کار پیدا کنین. حالا راههای موجودی که تو دانشگاه هست، دانشگاه یه قسمت career services داره برای همین پیدا کردن کار و اینا خیلی سرویس بهتون ارائه میدن. مثلا اگه رزومتون رو بخواین براتون ادیت کنن، براتون انجام میدن. اگه میخواین رو لینکدینتون کار کنین، لینکدین هم یکی از چیزای مهمه، یعنی حتما باید صفحه لینکدین داشته باشین. اون در واقع سمای رزومتونه دیگه، تحصیلاتتون اینا رو توش بنویسین، اسکیلاتون رو بنویسین و اینا، چون یکی از چیزایی که کمپانی‌ها معمولاً چک میکنن اینا. عکس هم سعی کنین یه عکس پروفشنال و اینا بذارین، چون تاثیر داره روی دیدگاه آدما. آره، بعد دانشگاه هم بهتون تو این چیزا کمک میکنن اگه بخواین. کلنم
فکر کنم یه سایتی هم دارن که همجا بتونی آپلود کنی و مثلا برای موقعیت ها چیز کنی. گاهی وقتا حالا با استاد پیشتی خودتون یا مثلا اگه مسترین و اینا با استادایی که درس میگذرین و اینا یا حتی استادای دیگه، اینا استادا یه سری لینک هایی بعضی وقتا با دنیای بیرونه مثل کورپرات دارن که ممکنه کمکتون کنن و اصولاً هم وقتی اپلای میکنین اگه رفرنس خوبی داشته باشین یا اگه یکی گفته باشه چانس این که بگیرینش بیشتره تا مثلا خودتون تنهایی برید. نه که حالا نگیرین ولی مثلا احتمالو میدین بالا، چون که یعنی مثلا در واقع اون شرکت ها یه عالم رزومه برای اینترنشیپ و اینا میگیرن که اگه مثلا چه میدونم یکی یه استادی از یه دانشگاه باشه که شناخته شده باشه بهشون پیشنهاد بده، حالا به اون یه ذره بیشتر ممکنه فکر کنم، بچه مثلا چیز بدی نیست. دانشگاه یه سری چیزا هم داره به اسم کریر فیر که فکر کنم هر سال که حتما یه بار هست ولی ممکنه بیشتر از این باشه و یه ایونت هاییه که کمپانیا میان مثلا بوث این مثل حالت اتاقک های مختلف میگیرن، در واقع یه راهیه برای ریکروت کردن برای شرکتاشون. سعی کنین تو اونا شرکت کنین. میتونین مثلا یه رزومه مثلا لیتتون رو یه رزومه سبک و اینا با خودتون ببرین. اونجا یه چیزی مثل یه اینترویو لایتی میمونه، یه مصاحبه لایتیه، مثلا طرفا مثلا نگاهتون میکنن، مثلا باهاتون حرف میزنن ببینن منشتون چجوری و اینا. یه فرصت خوبیه که مثلا خودتون نشون بدین، چون اینجا کلا توی چیزا آمریکا چون کلا به اینترنت حالا خیلی پول نمیدن و خیلی کار روتینیه براشون که مثلا آدم مختلف بیان اینترنشیپ کنن، کلا یعنی چیز سختی نیست. حالا برای کار ممکنه سختگیریه بیشتر کنن ولی اینترنشیپ رو معمولا راحت میدن، معمولا هم تعداد کم نمیگیرن. مثلا من فکر کنم مثلا کمپانیو مثلا تابستونا شاید بین 5 تا 10 تا آدم بگیره برای اینترنشیپ و اینا. مرحله دوم اینه که یه ذره روز رزومتون کار کنیم. واقعا رزومه حالا تو اپلای اصلی کار برین میفهمین، حالا تو اینترنشیپ ممکنه اونقدر چیزش جدی نباشه ولی مثلا شرکت های مختلف که اپلای میکنین، شرکت ها مثلا یه سری چی میگن یه AI دارن مثلا یه فیلتری میکنه، درنچه خیلی مهمه که چی بنویسین توش و اینا. اولا باید ساده باشه، خیلی نرین مثلا چه میدونم حالا فکر کنم مثلا تو آرکیتکچر و اینا مثلا یه ذره توی معماری اینا مهمه که مثلا یه چیزایی مثلا خوشگل مشکل باشه. اینجا نه، واقعا یه ورد فایل ساده همونجور بیسیک اون بالا اسمتون و شماره تلفن خودتون یعنی شخصیتون چیز لندلاین اینا نذارید، شماره چیزی بذارین که مال خودتون باشه و همیشه بشه به اون رفر کرد. بعد زیرش هم فکر کنم آدرستون هم بنویسین، چون یکی از راههایی که ببینم مثلا برای کدوم شهر یا چون ممکنه شرکت ها جای مختلف داشته باشن مطمئن شن که برای کجا میخواین اپلای کنیم. بعدم معمولا مثلا 1-2 لاین اون همون زیر همین اسم و آدرس راجبه مثلا یه جورایی مثل اسکیلا و علاقتون یه چیز کلی می نویسین که مثلا من توی این زمینه ها مثلا درس خوندم و تجربه دارم و فکر میکنم مثلا یه همچین آدمیم. یه مثل دو جمله خودتون رو خلاصه میکنیم. بعد زیرشم اول قسمت این چیزای تحصیلاتتون رو می نویسین از بالاترین به پایین ترین. مثلا اگه PhD دارین کار میکنین PhD تون رو می نویسین، اون بالای احتمالا مثلا در حال انجامه مثلا تاریخش رو از شروع تا پرزنت میذارین. بعدم مثلا اگه GPA تون رو دارین و اینا میتونین اونو بذارین، تاریخش و زمانش رو بذارین. بعدم حالا مثلا اگه رو موضوع تزی چیزی کار میکنین میتونین چند جمله اون زیرش بنویسین. بعد دیگه مسترتون هم همینطور با آندرگراد. بعد قسمت دوم اکسپریانسه که اینجا در واقع همون اینترنشیپ ها و چیزایی که دارین رو می نویسین که گذروندین. معمولا هم اگه تو دانشگاه TA یا RA بودین اونا رو هم اینجا به عنوان ورک اکسپریانس میذارن. در واقع کسی که هایرتون کرده دانشگاه اسم دانشگاه رو میذارین، بعد مثلا اون پوزیشن های RA و TA ایناتون رو می نویسین. بعد زیرش هم یه قسمتی هست اینجا معمولا مثلا اسکیلایی که دارین، مثلا چه میدونم سافت‌ورایی که اسپشیالتی رشته‌تونه،
سافت‌وری که کامنه، مثلا آفیس سوت و مثلا یه سری چیزایی که مثلا معمولا به درد کار و اینا میخوره رو میتونین لیست کنین اونجا. بعد بعضیا مثلا زبونایی هم که بلدن و مینویسن و اینا، یا مثلا لولی که بلدن، فلوئنتن، مثلا زبون مادریشونه، اینا رو میتونیم بنویسیم. بعضیا علاقه دارن مثلا این کارهای اکسترا کریکولار و کارهای اوور، مثلا کارهای خارج برنامه و این چیزاشون هم مینویسن. من شخصا خیلی پوینتی توش نمیبینم، حداقل اگه توی رشته‌های مهندسی و تکنیکالین من به نظرم وقتتون رو تلف نکنین اونا رو. بیشتر باعث خنده، مثلا ما که این ور رزومه ها رو میخوری، بیشتر باعث اینه که مثلا چه میدونم بگن که اوکی مثلا یارو مثلا فوتبال هم بازی کرده، این خیلی اهمیت خاصی نداره، بیشتر اون قسمت‌های تکنیکال چیزاتون مهمه. بعد حالا پیشنهادم هم اینه به شرکتایی هم که میخواین اپلای کنین و اینا، ببینید مثلا تو چه لولی ان. اگه پی اچ دی اینا زیاد دارن، اصولا مثلا بالای 50% پی اچ دی، حالا میخواین یه سری پیپراتون هم بذارین، ولی اصولا حالا میتونین یه لینک اسکالرتون رو بذارین، گوگل اسکالر و ایناتون اگه پیپر دارین و اینا، ولی پیشنهاد میدم حتی اگه پیپرم زیاد دارین یه چند تا دونه‌شو خلاصه کنین یا اصلا نذارین. خیلی کمپانی‌ها اونقدر رو این چیزا ولیو مثلا اهمیتی نمیدن. آره دیگه. بعد این میشه رزومتون عکس نذارین لطفا، اینجا اصلا رسم نیست و هر کی میذاره عجیبه. بعد رزومه هم حتما برین رو لینکدینتون کار کنین، همونجوری که گفتم. این دوتا در واقع یه جوری معرف شما به دنیای بیرونن. ما معمولا رزومه ها رو که میگیریم، اولین کاری که ممکنه بکنیم میریم مثلا لینکدین طرف هم ببینیم و اینا رو مثلا ببینیم چه جوریه و اینا. آره دیگه. خب بعد این دوتا رو که چیز کردیم، بعد میتونین مثلا با اینا حالا همینجوری تو لینکدین اینا یه سری نگاه کنیم ببینید چی برای اینترنشیپ گذاشتن، چون کمپانی‌ها عادت دارن این پوزیشناشون رو ادورتایز میکنن، تبلیغ میکنن. حالا هم تو لینکدین میذارن، هم اگه مثلا تو همین کریر فرها و اینا میرین، مثلا از شرکتی خوشتون اومده و اینا، میتونین مثلا برین وبسایتشون رو نگاه کنین، همشون یه قسمتی دارن برای کریرز و این چیزا. میتونین برین اون تو مثلا جاباشون رو سرچ کنین، محدود کنین با شهرهایی که میخواین و اینا، تو همونجا اپلای کنین. یعنی چیز نیست، اینجوری نیست که چک نکنن. یعنی ما خودمون شخصا یکی از راههایی که میگیریم همینه که مثلا مردم میرن تو وبسایت، از طریق وبسایت اپلای میکنن، ما یه سری رزومه میگیریم، بعد مثلا یه بررسیش میکنیم، یه سری ها رو رد میکنیم، بعد مثلا به یه سری ها چیز میکنیم که بعد بیان مصاحبه کنن و اینا. آره دیگه. بعد دیگه چی میخواستم بگم؟ یکی از کارهایی که میکنین اینه که حالا من خودم شخصا این کارو نکردم، ولی واقعا بهتون پیشنهاد میدم حداقل یه دونه اینترنشیپ تو دوران تحصیلتون، چه مستر میخونین چه پی اچ دی، خیلی تاثیر داره تو رزومه. واقعا میگم، حالا به جز حتی تاثیرش تو رزومه، یعنی مثلا ما به عنوان کسی که هایر میکنیم از جاهای مختلف، وقتی که میبینیم طرف اینترنشیپ داره تاثیر داره رومون. یعنی مثلا یه ذره میگیم که اوکی این طرف یه بار یه جا کار کرده، ولی حالا خارج از تاثیر اون احساس میکنم توی رشد خودتونم اثر میذاره. من خودم شخصا اینترنشیپ فقط ایران یه چیز کوچولو رفته بودم، اینجا هم که اصلا نرفته بودم، یعنی تا درسم تموم شد بعدش رفتم و اینا. واقعا فکر میکنم اگه من 2-3 ماه یه جا کار کرده بودم، همون استرس اولیه کارم خیلی کمتر میشد. چون شما وقتی اینترنین اجازه خطا دارین، نه اونقدر بهتون پول میدن که مثلا اهمیت داشته باشه، معمولا همه چیو بهتون توضیح میدن. یعنی مثلا میدونی فکر میکنن بای دیفالت باید یه چیزو بدونی و اینا، بهتون توضیح بیشتر میدن، در نتیجه یه راههایی رو یادگیریش میره بالا. به نظرم خیلی هم برای رشدتون خوبه، هم برای اینکه چانس اینکه بعدن شرکت ها مثلا نگاه کنن اسم یه شرکت دیگر رو ببینن، بعد حس خوبی داشته باشن به اون شرکت، مثلا به شما اعتماد کنن و بهتون چیزو اون آفر رو راحت تر یا حداقل اینترویو رو بدن و اینا. اینترویو هم که معمولا برای اینترنا و اینا میکنن به سختی مثلا مصاحبه نیست، یه ذره مثلا همونجوری کلی بررسی میکنن طرفو ببینن مثلا به درد شرکت میخوره یا نه، اصولا سختگیری نمیکنن. در نتیجه آره دیگه، به نظرم حتما این کارا رو انجام بدین. از ریسورس های دانشگاه واقعا استفاده کنین، اینا
کارشون اینه، یعنی مثلا یه عالمه آدم میان پیششون چون دانشگاه درس میخونن و بعد جایی که شما بری کار کنی برای آینده اون دانشگاه مهمه، یعنی مثلا دانشجوهاشون مثلا درجا کار بگیرن اینا روی اون چه میدونم تارگت ها و اونای دانشگاه تاثیر میذارین. در نتیجه حتما من به نظرم خیلی کمک میکنه، یعنی اگه بخواین از اون ریسورس هاشون استفاده کنین همه چی در اختیارتون خواهد بود. آره دیگه، حالا چیزی دیگه ای به ذهنم نمیرسه. حالا به هم بگین اگه سوالی دارین این زیر، چه راجع به همین کار، اگه میخواین میتونم راجع به مصاحبه اینا چه جوریه حرف بزنم براتون، حداقل تو شرکت خودمون چه جوری. من خودم تو یه سری از مصاحبه ها نشستم، هم برای اینترنشیپ هم برای جاب اصلی. میتونم یه سری ایده راجع به اون بهتون بگم، اینکه چه جوری پرپر کنین و اینا. حالا بهم خبر بدین، این زیر میتونین برام بنویسین. حالا یادتون باشه اگه این ویدیو براتون مفیده حتما لایکش کنین، سابسکرایب هم یادتون نره، اگرم دوست داشتین به دوستاتون معرفی کنین. تا ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.